شما شاهد حال هستی که ماه محرم و خصوصا عاشورا که امسال به چی ترتیب تنظیم شده و تیر شده و چه عافیت بود، چه امنیت بود، الحمدلله بی‌مثال است. از شروع وقتی که امارت اسلامی افغانستان با سرپرستی مرحوم امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد قیام کرد، از او روز تا امروز تدابیری که گرفته شده، از حکمت که کار گرفته شده، برکت امو حکمت است، امو تدبیر است که الحمدلله در افغانستان مسئله شیعه و سنی بالا نشده. حتی در 20 سال گذشته اشغال که هر چه کوشش شد که مابین مذاهب اختلاف پیدا کنه، نفاق پیدا کنه، خو هیچ هم کامیاب نشده. شما شاهد حال هستی که نه در مناطق اهل سنت و نه هم در مناطق اهل تشیع با مجاهدین امارت اسلامی افغانستان مخالفت شد. مخالفت فقط کسانی کرد که او اجران اغیار بود، از طرف اونها تنظیم شده بود، از طرف اونها اکمال شده بود، ولی مردم از شیعه و سنی همه در فالوی امارت اسلامی افغانستان استاد شدند. تا امروز بلکه در تاریخ افغانستان است که همه اقوام، همه مردم در پالوی یکدیگر زندگی صلح‌آمیز، زندگی برادرانه تیر کرده و جریان داره. در عاشورای گذشته که به خیر و عافیت تیر شده، اطلاعات استخبارات امارت اسلامی افغانستان این بود که از 1 سال به پیش تدابیری بود که از طرف داعش و دیگر دشمنان وطن و مردم و همکارانشان این بود که چطور در ایام عاشورا خونریزی صورت بگیره، انفجارات شوه. خب الحمدلله تدابیری که گرفته شده بود مثالی هست. یک دستاورد خیلی بزرگ است. بعضی حلقه ها تبلیغ میکنه که محدودیت ها وضع شده بود، ولی متوجه از این نیست که در 20 سال گذشته از اینمی مراسم استفاده سیاسی میشد. شما میدیدی که در سرک‌ها از یک طرف جلوس‌ها جریان داشت، از دیگر طرف قطارهای امبولانس‌ها بود که اجساد و زخمی را انتقال میداد و از او استفاده سیاسی و اقتصادی میکرد. او چیز خود نه مردم افغانستان میخواه و نه به نفع مردم افغانستان است. ولی الحمدلله اینمی امنیت و اینمی بی‌مثال مراسم که امسال نصیب مردم افغانستان و خصوصا اهل تشیع شده، یک دستاورد خیلی بزرگ است و نمایندگی از است که امارت اسلامی افغانستان به همه مردم افغانستان، چه اهل تسنن باشه چه اهل تشیع، به چه اندازه توجه داره و با قربانی خود امنیتشان میگیره. مثل که شما خبر شدی که پیش از مراسم چند گروپ هایی که میخواست که قتل و قتال به میان بیاره و دستگیر شده. به سطح جهان شما دیدی بعضی حوادث رخ داد، مثل که در عمان در مسجد حادثه رخ داد که ما به او حادثه خفه هستیم و تسلیت و تعزیت خدا با حکومت عمان و با مردم عمان شریک میکنیم. در دیگر کشورها هم، ولی در افغانستان الحمدلله هیچ مشکل ایجاد نشده. ملت ما و شما مسلمان است، اسلام میخواه، اسلامی نظام میخواه. وقتی که میبینه که در افغانستان نظام شرعی نافذ است، حجاب مراعات میشه، فساد اخلاقی وجود نداره، بدعات و خرافات منع شده، دیگه با کدام دلیل یک کس جرأت میکنه که در مقابل همینطور یک نظام اسلامی ایستاد شود؟ وقتی که فساد اخلاقی نباشه، انحراف دینی نباشه، دعوت به خلاف اسلام نباشه
مواد مخدر و دیگه مفسدات نباشه، پس مردم افغانستان میفهمه که به خاطر چی مخالفت بکنه. به این خاطر آل دشمنای افغانستان و اسلام نمیتوانه که از مردم افغانستان کسی استخدام کنه. به این خاطر ما و شما میبینیم که اگر کدام حادثه رخ میده، وقتی که تعقیب میشه، تحقیق میشه، از بیرون آمده باشه. به این خاطر ما به جهانیان هم صدا میکنیم که در منطقه بیرون از افغانستان مراکز داعش و امثالشان باید از بین برده شود. اگر نشود نقصان به تماما میرسه، مثل که ما و شما دیدیم. چرا پایگاه های فعالیت داده؟ چرا جلوی کسانی نمیگیره که امی تو گروه ها او را استعمال میکنه؟ چرا افراد میته؟ چرا مواد خام برایش تهیه میکنه؟ چرا برای ترانزیت همین متوجه نمیشه؟ چرا برای آمدن و رفتن در راه توجه نمیشه؟ در افغانستان هیچ مشکلی نیست. مشکل اگر هست بیرون از افغانستان است، او را باید توجه شود. برادران عزیز، ما و شما شاهد حال هستیم که الحمدلله پیشروی هایی که ما و شما داریم در عرصه امنیت، در عرصه اقتصاد، در مخالفت با مواد مخدر، در اتفاق و اتحاد مردم، در همبستگی، این دستاوردهای هست که برای ما و شما، برای همه افتخار است. همینطور برادروارانه خدمت میکنیم، امنیت تامین میکنیم، دفاع از وطن و از اسلام میکنیم. امی دشمنان ورخطا ساخته و الحمدلله ما و شما میبینیم که نمی حقایق که در کشور هست روز به روز جهانی هم متوجه میشه. روز به روز ما و شما میریم به طرف عادی شدن روابط و